سلام دوستان، خوش اومدید به مایلند. امروز میخوایم زرشک پلو با مرغ درست کنیم. موادی که لازم داریم: مرغ، پیاز، زعفران، کره، زرشک، فلفل سیاه، زردچوبه، نمک، شکر، رب، روغن، برنج. حالا رون و سینه مرغمون رو جدا میکنیم. قسمت‌هایی که لازم داریم سینه و روناشه. حالا سینه را به دو قسمت تقسیم کنیم. دیشب هم بارون اومده، الان هم هوا به شدت ابریه، حداقل 1-2 درجه زیر صفره. حالا مرغامون رو سرخ میکنیم. یه مقدار روغن بریزین تو تابه. هوا به شدت سرده، البته سرما برای خودش حالی داره. حالا روغنمون رو میذاریم داغ بشه. حالا مرغامون رو سرخ میکنیم. حالا پیازمون رو نگینی خورد میکنیم. مرغامون که سرخ شد، الان پیاز رو سرخ میکنیم.
برنجمون هم به صورت کته در میاریم. حالا پیازمون که طلایی شد رب اضافه میکنیم. نمک و زردچوبه را اضافه میکنیم. حالا یکم آب اضافه میکنیم. حالا مرغامون هم میچینیم تو قابلمه. حالا یه مقدار به زعفران اضافه میکنیم. در قابلمه رو میذاریم. حالا آب برنجمون که جوش اومد نمک و روغن رو بهش اضافه میکنیم. در به ظرفمون رو میذاریم تا کته بشه. مرغمون رو میذاریم 3 ساعت بپزه، خوب جا بیفته. چقدر هم هوا سرد شد. شاید باورتون نشه دوستان، ولی همین الان 2 تا گرد رفتن طرف رودخونه. خیلی خطرناکه. البته دم غروب هم هست، هوا هم کاملا سرد و زمستونی. سه تا گرگن. البته فکر کنم یکیشون گرگ آلفا باشه، جلوتر از همه میره. 2 تاشون رو قشنگ دارم ببینم. یکیشون یه لحظه میخواست برگرده به این طرف. گرگا زمستون به شدت وحشی‌تر میشن. به خصوص اگه گشنه هم باشن. دیگه از ترس گرگا جرأت نمی‌کنیم بیایم به غذامون سر بزنیم. حالا میخوام زرشکمون رو تفت بدیم. یه مقدار روغن توش ریختیم. یه دیگه کره بهش اضافه میکنیم. کره‌مون که آب شد، حالا شکر رو بهش اضافه میکنیم. این مقداری بشه.
حالا یک کفگیر برنج میریزیم داخلش. حالا زعفرون دم کردمون رو بهش اضافه میکنیم. سوپر.